دوستان، بعد از ترسیم توپوسالید در داخل روید ما یه پنلی در اختیارمون قرار میگیره که آپشن های مختلفی در اون وجود داره. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید تا تمام آپشن هاشو یاد بگیرید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. اگر تا به این لحظه کانال الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو فعال کن که هیچ آموزش رو از دست ندید. وقتی یه توپوسالید تولید میکنید شما باید توانایی این رو داشته باشید که ارتفاعهای مختلف به توپوگرافیتون بدید و اینکه بتونید اون رو ادیت کنید و همچنین بتونید داخل توپوسالید کارهای مختلفی انجام بدید. وارد رویت میشیم و آموزش رو شروع میکنیم. به پایان اینجا سایت میشیم و از قسمت توپوسالید Create from Sketch رو میزنیم. فعلا من یه توپوسالید ساده به صورت مستطیل ترسیم میکنم و فینیش رو میزنم. همینطوری که میبینید خیلی راحت یه توپوسالید ساده و فلت ترسیم کردیم که تمام لایه بندی های توپوسالید رو داره و باز هم قابل ادیت کردنه و حتی شما از قسمت پراپرتیز میتونید توپوسالید های متفاوتی بهش نسبت بدید. خب اولین کاری که میخوام انجام بدم اینه که توپوسالید که در حالت انتخابه Modify Sub Element رو بزنم. از طریق Modify Sub Element شما میتونید خطوط اطراف و گوشه ها رو تغییر بدید. یعنی شما میتونید خط ها رو بگیرید، ارتفاعش رو بالا پایین کنید به کمک این گریپس هایی که اینجاست. البته فرقی نمیکنه شما که گریپس پایین رو بگیرید یا بالا رو. در هر حال وقتی که با موس هر کدوم از این گریپس ها رو میگیرید شما به راحتی میتونید ارتفاع رو تغییر بدید یا اینکه عددش رو انتخاب کنید و ارتفاع مورد نظرتون رو بهش بدین و اینتر کنید. همچنین شما میتونید نقاط واقع شده در گوشه های در هر 4 گوشه توپوسالیدتون رو ارتفاعش رو تغییر بدید. یعنی برید روی توپو، گریپس ها رو بگیرید و بالا پایین کنید و یا اینکه عدد مورد نظرتون رو بهش بدید. اگزیت کنید و اینطوری یک سری کانتور بر روی توپوسالیدتون ایجاد کردید. دوباره توپوسالید رو انتخاب میکنم. ادیت اسکچ رو میزنم که یک مقدار این حالتش رو تغییر بدم. یعنی شما هر شکلی که بخواید میتونید به باندری، یعنی این محدوده خود توپوسالیدتون بدید. یه آرک ور میدارم اینجا رو، یه آرک میزنم که یکم از سادگی در بیاد و متفاوت بشه. اینو ور میدارم و اوکی میکنم. خب نکته بعدی و آپشن بعدی که اینجا حضور داره اد پوینته. وقتی اد پوینت رو میزنیم در قسمت سمت راست صفحه‌مون 2 تا گزینه ظاهر میشه. یکی گزینه along surface و یکی گزینه absolute. قبل از اینکه این 2 تا گزینه رو براتون توضیح بدم یه اسکیپ میزنم، وارد سایت میشم و یه دونه سکشن از سایتی که از توپوگرافیمون میگیرم. بذارین این توپای قبلی رو پاک کنم، این سکشن هم پاک کنم. خب از این توپوسالیدمون یه سکشن میگیرم، باز میکنم سکشن. اگر از اینجا باز نشد از اینجا سکشن رو انتخاب میکنم و بازش میکنم. کراپ ویو کراپ ریجن رو بر میدارم و این هم میذارم رو مدیوم که کامل مشخص بشه. سایت رو میبندم و کاری که میکنم وارد تب ویو میشم و وارد تب ویو میشم و روی حالت تایل ویو میذارم که هم 3D ویو رو داشته باشیم هم سکشن ویو رو داشته باشیم
که بتونیم تغییرات رو به صورت محسوسی در اینجا ببینیم. اینو بیارم نزدیکه لول. اوکی. خب بریم حالا سراغ اون دوتا گزینه. از پوینت رو که بردارم و بیام در اینجا روی حالت along surface بذارم و elevation هم روی 0 باشه، هر نقطه‌ای که در قسمت 3D بر روی سطح توپوسالیدم میذارم ارتفاعش تغییر محسوسی اینجا نمیکنه. همینطور که مشاهده میکنید نقطه در اینجا وجود داره ولی هیچ تغییر ارتفاع اینجا نمیبینید، هرچند که یک تغییر ارتفاع بسیار ناچیزی داره ولی قابل توجه نیست. دومین حالت این که اد پوینت رو بزنیم و از اینجا بیایم بزنیم رو حالت ابسولوت. وقتی در حالت ابسولوت و آفست 0 و 0 بیایم نقطه ای رو اضافه کنیم به توپمون، اتفاقی که میفته بلا فاصله این نقطه میره پایین و روی 0 و 0 قرار میگیره. ببینید صفحه توپوسالیدمون اومد و روی سطح 0 و 0 مون قرار گرفت. میگم اینجا بذارم که بیشتر نشد. دوباره بزنم رو ابسولوت. میبینید بلا فاصله میاد پایین و روی نقطه 0 و 0 قرار میگیره. و اگر بیایم الیویشن رو تغییر بدیم و مثلا بذاریم روی 3 و 60، نقطه‌ای که ما اینجا ایجاد میکنیم، پوینت که میذاریم بلا فاصله میره بالا. میبینید رفت روی لول 2 نشست. در حالت along surface هم چرا نقطه وقتی میذاریم هیچ تغییری نمیکنه؟ به خاطر اینکه تغییر سطحش روی 0 و 0، یعنی از روی سرفیس، از روی سطح توپوسالیدمون به میزانی که بهش آفست میدیم بالا میاد. درسته که یه تغییر نامحسوسی داره، یه تغییر بسیار کوچکی داره ولی قابل توجه نیست. ما میتونیم اینجا بهش یه ارتفاعی بدیم، یه آفستی بدیم، مثلا بگیم آفست 2، و وقتی که ما در حالت along surface نقطه‌ای میذاریم بالا میره و از سطح توپوسالید 2 متر میره بالا، چون ما آفستمون رو 2 در نظر گرفتیم، به خاطر همین اومد بالا، روی یعنی از سطح 0 و 0 روی 2 قرار میگیره. خب اگه دیگه نخواستید این ارتفاع هایی که ایجاد کردید، این تغییر ارتفاعی که در توپوسالیدتون ایجاد کردید و داشته باشید، کافیه ریست شیک رو بزنید و به صورت فلت در بیاد. من دوباره برمیگردم به حالت تب ویو. در محیط 3D بیایم با هم دیگه یه چند تا نقطه بذاریم که به موارد دیگه هم اشاره کنم. یه ارتفاع هایی هم بهش بدیم که یه مقدار تغییر سطح، تغییر ارتفاع داشته باشیم و یه سری کانتور جدید ایجاد بشه. اوکی، اکزیت رو میزنیم. دوستان وقتی که توپوسالیدمون رو انتخاب میکنیم، نقاطی که بر روی توپوسالید ترسیم کردیم و جاگذاری کردیم در توپوسالید مشخص نمیشه. اگر میخواین نقاط رو ببینید، میاین از اینجا تب شیپ ادیتینگ رو باز میکنید و پریویو پوینت رو میزنید. از این به بعد شما میتونید پوینت ها رو همه رو مشاهده کنید. اینکه هر کدوم رو یه مودیفای ساب الیمنت بزنید، انتخاب کنید و ارتفاعش رو زیاد و کم کنید یا عدد بهش بدید.
حتی شما میتونید این نقاط رو بگیرید و مووش کنید. فقط نکته‌ای که من میخوام اینجا خدمتتون عرض کنم اینه که یه وقتایی میشه که شما میان یه پوینت رو میگیرید و فقط در راستای X حرکتش میدید. ممکنه که اگر کمی در راستای Z حرکتش ندید بهتون ارور بده. اگر با این ارور مواجه شدید بدونید که دلیلش چیه. و مورد بعدی اینه که برای جابجایی این نقاط میتونید از ابزار موو هم استفاده کنید. موو رو بزنید، نقطه رو انتخاب کنید و جابجا کنید. فقط متاسفانه نقاط رو نمیشه کپی کرد. مورد بعدی که میخوام اینجا بهش اشاره کنم، وقتی توپوسالیدمون رو انتخاب میکنیم و یکی از این خطوط کانتور رو انتخاب کنیم، Modify Sub Element رو بزنیم و یکی از خطوط کانتورمون رو انتخاب کنیم، میتونیم تبدیلش کنیم به اسپلیت لاین. یعنی همون کار اسپلیت لاین رو میکنه کانورت لاین. کانورت لاین رو میزنیم، این تبدیل میشه به اسپلیت لاین و به صورت لاین میتونیم ارتفاع رو کاهش بدیم یا افزایش بدیم که فرقی با این اسپلیت لاین نمیکنه و تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که دیلیتش کنیم و دیگه دوباره مجدد نمیتونیم به صورت لاینش کنیم. ما اینو دیلیت میکنیم و دوباره به حالت اولیش برمیگرده که از نظر من بهترین حالت برای اسکچ کردن توپوسالید استفاده از اد پوینته، به خاطر اینکه شما میتونید بر سطح توپوسالیدتون ارتفاعهای مشخص و بسیار دقیقی بدید. پس سعی کنید که از اد پوینت استفاده کنید. اگزیت رو میزنی و میبینیم که به راحتی تونستیم از طریق اسکچ هم توپوسالید ایجاد کنیم. شروع میکنیم. به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار روید رسیدیم. امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه و ازش نهایت استفاده رو ببرید. ما در این جلسه آموزش دیدیم که چجوری در مودیفای از آپشن های مختلف استفاده کنیم و تغییرات لازم رو به توپوسالیدمون بدیم. پس ویدیو رو کامل مشاهده کنید و اگر سوالی براتون پیش اومد حتما در کامنت ها ذکر کنید. من پاسخگو هستم و ممنون میشم با لایکاتون به من انرژی بدید و این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنید. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. خدا نگهدار.